Okay, so just one last thing I wanted to say about the prophets and the message of the prophets, and that is that there were many times they referred to the inclusion of the Gentiles, the inclusion of the nations in the restoration. یک موضوع آخر میخوام در مورد انبیا و پیام‌هاشون بهتون بگم که خیلی مهمه، و اون که انبیا در پیام‌های خودشون معمولاً امت‌ها رو هم وارد می‌کردن و اونها رو هم جزوی از اون نبوت‌ها می‌دونستن. So there's not only this idea that the nation of Israel would be restored to their land, but that the nations of the world would come and worship God together with Israel. پس این ایده وجود داره که نه تنها خداوند بنی اسرائیل رو به سرزمین خودش برمیگردونه، بلکه از امت‌های دیگه هم برخواهند گشت و خدای حقیقی رو اونجا خواهند پرستید. Okay, so and again, there's many of these, but let's just look at one, Micah chapter 4. یه نگاهی بکنی به میکا 4 ببخشید. Chapter 4 verses 1 and 2. میکا 4 1 و 2 رو میخونم. در ایام آخر کوه خانه خداوند بر قله کوه‌ها ثابت خواهد شد و بر فوق تلها برافراشته خواهد گردید و قوم‌ها بر آن روان خواهند شد و امت‌های بسیار عزیمت کرده خواهند گفت بیایید تا به کوه خداوند و به خانه خدای یعقوب برآییم تا طریق‌های خویش را به ما تعلیم دهد و به راه‌های وی سلوک نماییم، زیرا که شریعت از صهیون و کلام خداوند از اورشلیم صادر خواهد گشت. Amen. So this beautiful picture of the ingathering of the nations, being brought into the family of God, and the end result being that the nations would walk in His ways, that God would teach them, and that they would walk in His ways. پس اینجا مشخص میشه که در نبوت‌ها گفته شده بود که در نهایت نتیجه اصلی این خواهد بودش که موضوع اصلی این خواهد بودش که امت‌های بسیاری هم خواهند اومد و خدای حقیقی رو خواهند شناخت و اونها فقط اسرائیل دیگه نخواهد بود، بقیه امت‌ها هم جزو نقشه خداوند هستند. Okay, and again that goes back to that promise all the way back in Genesis chapter 12 to Abraham that through Abraham's seed all the families of the earth would be blessed. و این برمیگرده به فصل 12 پیدایش که خداوند این وعده رو به ابراهیم داده بود که از طریق تو همه امت‌ها برکت خواهند گرفت. Okay. All right. So now going back to where I kind of got started earlier, but I got a little ahead of myself. In the period of time after the restoration, up until the return of Jesus or the coming of Jesus, it was not a great time for Israel. حالا برمیگردیم به اون چیزی که اول جلسه با هم دیگه صحبت کردیم و اونم تمام شدن دوران اسارت و به وجود اومدن دوران احیا بود که برگشتیم گفتیم اگرچه قوم برگشتن به سرزمین خودشون ولی شرایط خوبی هم هنوز نداشتن تا زمان آمدن عیسی مسیح. Okay, they were allowed to return to their land, and eventually they did rebuild a temple, but they were very poor. اونا اجازه پیدا کردن که به سرزمین خودشون برگردن و به راحتی هم نتونستن همون موقع معبد رو بنا کنن، ولی در نهایت معبد هم بنا کردن اما هنوز فقیر بودن. And they were under the authority of a foreign king. و زیر اقتدار پادشاه به اصطلاح اجنبی یا خارجی بودن. First under Persia and then ultimately under the Roman Empire by the time Jesus came. اول در زیر اقتدار پادشاهان پارس بودن و در نهایت هم موقعی که عیسی مسیح اومد زیر پادشاهی روم بودن. And they were able to rebuild the temple, but the second temple
was nothing like the first. و اومدن معبد رو دوباره بنا کردن ولی اون شکوه و عظمت معبد اولی رو اصلا نداشت. Okay, I want to look at a couple verses about that. It's important. به چند تا آیه در مورد این نگاه کنین چون مهم هستن. Haggai, chapter 2. حجی فصل 2. Haggai, chapter 2, verse 3. حجی 2:3 کیست در میان شما که باقی مانده و این خانه را در جلال نخستینش دیده باشد؟ پس الان در نظر شما چگونه می نماید؟ آیا در نظر شما ناچیز نمی نماید؟ Yeah, the people who had seen the first temple, when they saw the second one, they were like, what's up with this? کسانی که سنشون می رسید که معبد اولی رو دیده بودن، معبد دومی که نگاه میکنن گفتن این دیگه چیه؟ یعنی خیلی به اصطلاح ضعیفتر و بدتر ساخته شده. There's another verse, we won't take the time to read it, but in Ezra, it says that when the old men who had seen the first temple saw the second temple, they wept because they were so broken-hearted that the second temple was so poor compared to the first. وقت نداریم آیه رو بخونیم ولی در عزرا آیه وجود داره که میگه مردان پیر یا انسانهای پیر وقتی که نگاه کردن معبد جدید رو و معبد قبلی رو هم که خراب شده و دیده بودن شروع به گریه کردن. And maybe most importantly, there's no record of the glory cloud ever filling the new temple. و حالا از همه مهمتر ما هیچ شواهدی از این نداریم که در معبد جدید ابر جلال خداوند اومده باشه و معبد پر کرده باشه. And then the last thing is just obvious sinfulness of the people. And we read in Nehemiah, we read in Malachi, that the people, even after the restoration, that sin is rampant. و از چیز آخری که میخوام بگم اینه که مردم از گناه کردنشون دست نکشیدن. وقتی نگاه میکنیم به جاهای مثل نهمیا متوجه میشیم که مردم هنوز گناهکار باقی موندن. So as we come to the time of the coming of Jesus into the world, there is a sense of both of hopelessness and hope. Okay, things are very bad, and yet there is a constant awareness that God has promised that He is going to do a new thing, and so the people are hoping for a Messiah to come and solve all these problems that they're having. وقتی که ما میرسیم به زمان عیسی مسیح متوجه میشیم که دو تا موضوع وجود داره: ناامیدی قوم و در عین حالم یک کورسوی از امید که یک اتفاق خوبم امکان داره بیفته. Okay. Now the problem was that the people, by the time Jesus came into the world, the people really thought that their biggest problem was a political problem. ولی مشکل اینجا این بود که زمانی که عیسی مسیح اومد مردم شدیداً فکر میکردن که بزرگترین مشکلشون مشکل سیاسی هستش. And so they were hoping and praying and waiting for a Messiah, for the Messiah, who would come and set them free from Roman domination. از اونا امیدوار بودن و دعا میکردن که خداوند یک مسیحی رو بفرسته که اون مسیح پادشاه بشه و اونها رو از دست امپراتوری روم خلاصی بده. I mean, after all, David was a great warrior, a great general. و وقتی نگاه میکنیم داوود هم یک جنگنده و یک ژنرال بسیار فوق‌العاده بود. Right? He led his armies in battle. و هدایت میکرد، رهبری میکرد ارتش خودش رو در میدان جنگ. There was a saying in David's time
they would say, Saul has slain his thousands and David his 10,000s. وقتی که سرود میخوندن میگفتن شاول 1000 نفر خودشو کشت ولی داوود 10,000 نفر کشت. So the people were hoping and waiting for this son of David to come as a mighty warrior and to conquer Rome and to reestablish Israel as a mighty nation. پس مردم به خاطر همینم بود که شدیداً منتظر بودن که مسیح موعود به عنوان فرزند داوود بیاد و مثل خود داوود هم یک جنگنده قوی باشه و قوم رو از دست امپراتوری روم نجات بده. So when Jesus came, he had to show that the greatest problem that people had was not a political problem. وقتی که عیسی مسیح اومد بهشون نشون داد به قوم که مشکل قوم مشکل سیاسی نیستش، مشکل اصلیش. And that he really did not come to bring a political solution. و بهشون نشون داد که اصلا برای حل کردن مشکل سیاسی قوم هم نیامده. Jesus' message was that the greatest problem that the people had was the problem of sin and being under the judgment of God. و عیسی مسیح پیامی که به قوم داد این بود که بزرگترین مشکلی که قوم داره این هستش که در گناه زندگی میکنه و زیر قضاوت خداوند خواهد. And that was the great enemy that Jesus came to deliver them from. این بزرگترین دشمن قوم بود از نظر خداوند. Jesus in Matthew 28, Jesus says, "Do not fear those who kill the body only." در متی 28 از عیسی مسیح میگه از اونهایی که میتونن جان شما رو بگیرن نترسید. It's Matthew 10:28. متی 10:28. و از قاتلان جسم که قادر بر کشتن روح نیند بیم مکنید بلکه از او بترسید که قادر است بر هلاک کردن روح و جسم را نیز در جهنم. Okay. So Jesus says, what happens to your body is not your biggest problem. و عیسی مسیح میگه اتفاقی که برای بدنت میفته بزرگترین مشکلت نیست. Your biggest problem is your soul. بزرگترین مشکلت جان تو هستش. And that is the problem that Jesus came to solve. و عیسی مسیح هم اومد که این موضوع رو حل بکنه. So we're going to look at Jesus' life and kind of how he slowly revealed to the people who he was. و حالا ما به زندگی عیسی مسیح نگاه خواهیم کرد و نشون خواهیم داد که چجوری خداوند عیسی مسیح کم کم خودش رو به مردم معرفی میکنه. He didn't come saying, I am the Messiah. نیومد و بلافاصله نگفت من مسیحم. In fact, we see several times when the demons see Jesus and they recognize him. They know who he is. But he always quiets them. He doesn't want them to announce that he's the Messiah. و خیلی موقع اتفاقا ما میبینیم که ارواح پلید وقتی میبینن عیسی مسیح رو مشخص براشون و میدونن که این مسیحه ولی عیسی مسیح اونا رو توبیخ میکنه و میگه حق ندارید بگید چون نمیخواست خودش رو بلافاصله به قوم نشون بده. Because he wants to change the people's understanding of what it means for him to be the Messiah. به خاطر اینکه میخواد مردم طرز فکرشون عوض بشه در مورد اینکه مسیح واقعی باید چه کاری رو انجام بده. Okay. All right. So what I want to do is just kind of take a quick walk through Mark's gospel. من میخوام خیلی سریع یک نگاهی بندازیم به انجیل مرقس. And we'll see how Jesus slowly reveals the authority that he has. و خواهیم دید با همدیگه که چجوری عیسی مسیح اقتدار خودش رو کم کم به مراسم ظهور میگذاره. Ultimately showing that he has authority over heaven and earth, even though he doesn't use that authority to crush Rome. میدونیم که عیسی مسیح
قدرت و اقتدار آسمان و زمین در دستش هست، پس میتونست روم رو از بین ببره. Okay. All right, so let's start Mark chapter 1, verses 21 and 22. مرقس 1 21 و 22. و چون وارد کفرناهم شدند، بی تأمل در روز سبت به کنیسه در آمده به تعلیم دادن شروع کرد. به قسمی که از تعلیم وی حیران شدند، زیرا که ایشان را مقتدرانه تعلیم میداد، نه مانند کاتبان. Okay, so he starts just with a very simple thing of teaching the scriptures with authority. شروع میکنه و ساده با تعلیم دادن کلام با اقتدار. Okay, that revealed that he had greater authority of the scriptures than even the scribes, those who were teaching the law. و میگه که از کاتبان که درس میدادن شریعت رو بهتر با مقتدران‌تر تعلیم میداد. Okay, then let's read 23 to 27. 23 تا 27 رو میخونم. و در کنیسه ایشان شخصی بود که روح پلید داشت. ناگاه صیحه زد و گفت: ای عیسی ناصری، ما را با تو چه کار است؟ آیا بر هلاک کردن ما آمدی؟ تو را میشناسم کیستی، ای قدوس خدا. عیسی به وی نهیب داده گفت: خاموش شو و از او درآی. و در ساعت آن روح خبیث او را مسروع نمود و به آواز بلند صدا زده از او بیرون آمد. و همه متعجب شدند به حدی که از همدیگر سوال کرده گفتند: این چیست و این چه تعلیم تازه است که ارواح پلید را نیز با قدرت امر میکند و اطاعتش مینمایند. Okay, so here he shows his authority over this evil spirit, that he has the authority to cast out the spirit. اینجا نشون میده که عیسی مسیح اقتدار این داره که روح‌های خبیث و پلید رو نهیب بزنه. Okay, and then let's go to verses, still in chapter 1, verses 29 through 31. 29 تا 31 شما همون فصل. و از کنیسه بیرون آمده فوراً با یعقوب و یوحنا به خانه شمعون و آندریاس در آمدند و مادر زن شمعون تب کرده خوابیده بود. در ساعت وی را از حالت او خبر دادند. پس نزدیک شده دست او را گرفته برخیزانیدش که همان وقت تب او زایل شد و به خدمتگزاری ایشان مشغول گشت. Yeah, okay, so what authority do we see there? What authority does Jesus show? اینجا چه قدرتی اقتداری عیسی مسیح نشون میده؟ healing. To heal sickness. Okay, good. All right, next, 32 through 34. 1:32. شامگاه چون آفتاب به مغرب شد جمیع مریضان و مجانین را پیش او آوردند و تمام شهر بر در خانه هجدهم نمودند و بسا کسانی را که به انواع امراض مبتلا بودند شفا داد و دیوهای بسیاری بیرون کرده نگذارد که دیوها حرف زنند زیرا که او را شناختند. So first we saw he cast out one demon, he healed one person, now he's casting out many demons and healing many people. ما اول دیدیم که عیسی مسیح یک روح پلید رو نهیب میزنه، یک نفر رو شفا میده. الان یهو میبینیم که روح‌های زیادی رو نهیب میزنه و افراد زیادی رو شفا میده. Okay, so do you see how it's growing, our understanding of Jesus, who he is, the authority, the power that he has, we're getting a bigger and bigger view of what that is. حالا میبینید چجوری هی داره این رشد میکنه. اول یه چیز کوچیکی عیسی مسیح خودش نشون میده ولی هی داره همینجوری بیشتر و بیشتر میشه. Okay, all right, let's jump to verses 40 through 44. 40 تا 44 رو شما بخونید. و ابرسی پیش وی آمده استدعا کرد و زانو زد. بدو گفت اگر بخواهی میتوانی مرا طاهر سازی. عیسی ترحم نموده دست خود را دراز کرده و او را لمس نمود گفت میخواهم طاهر شو. و چون سخن گفت فی‌الفور برص از او زایل شده پاک گشت و او را قدغن کرد و فوراً مرخص فرموده گفت زنهار کسی را خبر مده بلکه رفته خود را به کاهن بنما و آنچه موسی فرموده به جهت تطهیر خود بگذران تا برای ایشان شهادتی بشود. Okay, so how is this different? حالا اینجا چه فرقی وجود داره؟
said go and say to the priest. And why? چرا اینو میگه؟ Yeah, they're not clean, but by going there would be a testimony that who he is. Right. So, yeah. And in Isaiah there was a prophecy that way too. Yeah. So the point here is that he's not just healing a sickness. He's making somebody clean, right? He's making somebody who is ceremonially unclean. He is making them ceremonially clean. موضوع اینجاست که میاد اون شخصی رو که از نظر آداب و رسومات نجس بود و نمیتونست به عبادت بکنه پاکش میکنه که بتونه عبادت بکنه. Okay. Because not all sicknesses made you unclean, but leprosy did. همه مریضی‌ها شما رو نجس نمی‌کرد ولی ابرص بودن شما رو نجس می‌کرد. Okay. And then let's jump to chapter 2. And this is the story, well, chapter 2, verses 1 through 12. Just for the sake of time, I don't want to read it because it's kind of long, but it's a story of the men lowering their friend through the roof of the house. فصل 2 1 تا 12 وقت خیلی نداریم ولی داستانی هستش که اون شخص فلج رو با سوراخ کردن سقف میارنش پایین. And what did Jesus say to that man? و عیسی مسیح به اون شخص چی میگه؟ Your sins are forgiven. He said, your sins are forgiven. That was so shocking that the scribes and Pharisees said, how can this man speak such blasphemies, right? وقتی که میگه ای فرزند گناهان تو آمرزیده شد انقدر شوکه میشن کاتبا که به خودشون میگن که چرا این داره کفر میگه. Right? Who can forgive sins but God کسی alone? میتونه گناه رو ببخشه مگر اینکه خدا باشه. But Jesus declares that he has authority to forgive sins. ولی خداوند اینجا عیسی مسیح اعلام میکنه که قدرت بخشش گناهان رو داشته خدا. Okay. Then let's skip over to chapter 2 verses 23 to 28. از 2:23 تا 28 رو باید بخونیم. چنان افتاد که روز سبتی از میان مزرعه ها می گذشت و شاگردانش هنگامی که می رفتن به چیدن خوشه ها شروع کردند. فریسیان بدو گفتند اینک چرا در روز سبت مرتکب عملی می باشند که روا نیست؟ او بدیشان گفت مگر هرگز نخوانده اید که داوود چه کرد چون او و رفقایش محتاج و گرسنه بودند؟ چگونه در ایام ابیطار رئیس کهنه به خانه خدا در آمده نان تقدمه را خورد که خوردن آن جز به کاهن روا نیست و به رفقای خود نیز داد و به دیشان گفت سبت به جهت انسان مقرر شد نه انسان برای سبت بنابراین پسر انسان مالک سبت نیز هست. What authority does Jesus declare here? اینجا چه قدرتی رو عیسی مسیح نشون میده؟ I am the owner of the law. Yeah. And He's Lord of the Sabbath. Lord of yeah, Sabbath. I would say in English. Yeah, but yeah, he shows his authority over the interpretation of the law, really above that of the Pharisees, and ultimately calls himself the Lord of the Sabbath. خودشو مالک سبت میخونه و میگه من اقتدارم بالاتر از فریسی ها هست و من بهتر از اونها و من میتونم اولین تفسیر قوانین و شریعت من بکنم بالاتر از همه. Okay. Then let's move over to chapter 3. بریم فصل 3. In verses 13 to 19, we won't read them, but this is the section where he appoints the 12 disciples, 12 apostles. 13 تا 19 جایی hastش که 12 شاگرد یا حواریون رو انتخاب میکنه عیسی مسیح. And then, sorry. And then let's read. So I want to kind of look at these two passages together. Verses still in chapter 20 or chapter 3, verses 31 to 35. حالا اینجا این انتخاب 12 حواریون رو نگاه کنید بهش ولی میریم 31 تا 35 رو میخونیم چون من میخوام این دوتا رو به هم
ارتباط بدم. پس برادران و مادر او آمدند، بیرون ایستاده فرستادند تا او را طلب کنند. آنگاه جماعت گرد او نشسته بودند و به وی گفتند اینک مادرت و برادرت بیرون تو را می طلبند. در جوابشان گفت کیست مادر من و برادرانم کیانند؟ پس بر آنانی که گرد وی نشسته بودند نظر افکند و گفت اینانند مادر و برادرانم، زیرا هر که اراده خدا را به جا آرد همان برادر و خواهر و مادر من باشد. Okay, so I want to look at these two passages together because in the first one he names the 12 apostles, right? And then in the second one he talks about his family and who are his family. تو اولی داره صحبت میکنه در مورد 12 شاگرد و اسمشون رو میگه کیا هستن. در این قسمت صحبت میکنه در مورد خانواده‌اش. So the first question is why 12 apostles? اولین سوال اینه که چرا 12 تا شاگرد داشت؟ Right? Why not 10? چرا 10 تا نبود؟ Or 13? Why 12? چرا 15 تا نبود؟ چرا 11 تا نبود؟ Based on the 12 tribe of Israel. Right, because of the 12 tribes of Israel. So first of all, we see that he names these 12 disciples to follow him. And then he says, who is included in the family of God? Who are my brother and mother and sisters? Who is that? Is it the children of Abraham? Is it the people who have the bloodline of Abraham? Or, no, he says, it's those who hear and do the will of God. پس اول صحبت میکنه در مورد این 12 تا که بر اساس 12 سبط اسرائیل هست. بعد وقتی در مورد خانواده خودش صحبت میکنه موضوع ارتباط خونی رو میکشه بیرون ازش و میگه خونی مهم نیست. پس دیگه فقط فرزندان ابراهیم خونی فرزندان یا خانواده عیسی مسیح نیستن، بلکه میگه هر که اراده خدا را به جا آرد همان برادر و خواهر و مادر من خواهد بود. پس دیگه موضوع از نسل داوود داره میاد بیرون و به این ارتباط پیدا میکنه کسانی که اراده خدا رو به جا میارن.